در ادامه برنامه خوش آمدین دوستای عزیز. ادامه برنامه خودتان نسیم صبح هست و وضعیت آب و هوا نداشتیم به خاطر بنابر مشکل تکنیکی و وضعیت آب و هوا نداشتیم. امید میکنم که باز هم مشکل تکنیکیش حل شود و وضعیت آب و هوا نشد شود. و دوستای عزیز، قسمی که در اول گفتیم یک موضوع خیلی خوب را امروز انتخاب کردیم که نگرانی خبرنگاران در ولایت جوزجان که چقدر نگرانی هایی دارن. در کنار ما هستن بانو فریده امینی، مسئولیت خبرنگاران افغان و کمیته مسئولیت خبرنگاران افغان. سلام و صبح بخیر تقدیم شما میکنیم، خوش آمدید. سلام خدمت شما و همه بیننده های برنامه زیبای شما، و یک تشکری دارم از شما که به ما هم وقت دادین تا در مورد وضعیت خبرنگاران در ولایت جوزجان صحبت‌های داشته باشیم. خیلی ممنون، سپاس خانم امین صاحب. در آغاز بیم در مورد خود مسئولیت خبرنگاران صحبت بکنه که بوزه چقدر خبرنگاران ما دارای مسئولیت خوبتر هستن. تشکر صبور جان، سوال خیلی ها خوب است. هرچند در ولایت جوزجان ما هیچ یک مشکل دهی راستا نداریم، چون فضا برای فعالیت خبرنگارا بسیار خوب آماده شده، ولی خبرنگاران در ولایت جوزجان هم نگرانی های از ای که در ای اواخر قتل های هدفمند خبرنگارا و فعالین مدنی را نشانه میگیره، یعنی خالی از این نگرانی ها نیستیم. و قسمی که بدبختانه افغانستان یکی از کشورهای خونبارترین کشور برای خبرنگارا محسوب میشه، که پس از مکزیک و سومالیا این افغانستان کشور است که بیشترین تلفات را در این راستا ما داشتیم. و در این اواخر قسمی که شما هم از طریق رسانه های اجتماعی و از طریق رسانه های بین المللی و ملی میبینید که تعداد زیاد از خبرنگارای ما توسط مخالفین یا به قتل رسیدن به شکل به اشکال مختلف، که این نگرانی های را بین خبرنگاران ایجاد کرده، که این باعث کندکاری بعضی از خبرنگارا شده. و تا ما در جریان هستم که در بسیاری از ولایات خبرنگارا دست از وظیفه برداشتند و بیشترین نقصی برای بانوهای خبرنگار آمده، چرا که ما در یک کشور سنتی زندگی میکنیم و بیشتر خانواده ها نگران وضعیت هستند و به می منظور تلاش دارند تا دخترهایشان از رسانه یعنی دست بکشند و به یک کار دیگه آغاز کنند. که این نگرانی های زیاده را بین خبرنگارا و کمیته مسئولیت خبرنگارا که در راستای مسئولیت خبرنگارا کارهای زیاده را انجام میده فراهم کردن. و شما در جریان هستین که در اواخر سال 2020 و آغاز 2021 ما با قتل خبرنگارا و کارمندای رسانه‌ای که بیشترین یعنی کارهاشون خیلی ها مورد پسند مردم بود و در جهان اینا را مشناختن، با این آغاز کردیم که این خیلی ها یک ضربه محکم را برای فعالیت خبرنگارا زده. بسیار خوب. و ولایت جوزجان ولایت است که خیلی امن است و ما از این ناحیه کدام مشکل نداریم، اما چون همه ما، همه خبرنگاران، همه کارمندان رسانه‌ای در یک کشتی روان هستیم و هدف ما یکی هست، این خامخواه نگرانی های زیاد را بین ما هم ایجاد کردن. خانم امینی صاحب، میشه بگوین که اصلا تهدیدکننده اصلی خبرنگاران کیها هستند؟ بعض مشکلات سیاسی که در کشور هستن، این موجی از این میشه که بتونن خبرنگاران ما تهدید شود، یا هم مخالفین دولت که در پای ازی هستن که بتونن صدای ملت را خاموش بکنن؟ خب به این سوالتون قسم باید جواب بتم که طی 18 سال اخیر پیشرفت های بسیار خوبه را ما در راستای اهدارسانی داشتیم که آزادی بیان قسمی که در افغانستان رشد کرده، من فکر نمیکنم که در یک منطقه دیگه به این شکل رشد کرده باشه. یعنی از هر لحاظ ما پیشرفت های در این راستا داشتیم، ولی
اینی مسئله باعث ازی شده که مخالفین و کسایی که در این راستا نقص خود را میبینند به نحو میخواین که آزادی بیان خفه بسازن. تا نظر جناب نیست، میتونه چند جناب به نظر ما، یعنی نظر شخصی ما هست که این یک جناب بوده نمیتونه و طوری که ما در گذشته هم داشتیم تعداد زیاد از خبرنگارای ما به قتل رسیدن، یعنی با به هر شکلی که بوده ده. اما کسایی که در این قضایا دخیل بودن از طرف حکومت، هر چند بگن که در این راستا کارهای صورت گرفته یا تای پایگرد قانونی هستند و یا خیر، اما ما چنین مورد را ندیدیم تا به حال که کسی را به خاطر قتل یکی از خبرنگارای ما یا یکی از دستندرکاران مطبوعات ما دستگیر شده باشه و با یعنی ما به کیفر رسیده باشد. به این خاطر نگرانی را بین خبرنگارا بیشتر ساخته. قسمی که شما در جریان هستید، در تای هفته گذشته یا تای در روز گذشته، ما بهترین خبرنگارای خود ما شاهدش هستیم که کشور را ترک کردن. اینا به خاطر از این ترک نکردن که یعنی وطن فروخته باشند، نه، به خاطر حفاظت جان خود اینا مجبور شدن که ترک کنن. چنانچه ما با اونا صحبت های داشتیم که اونا میگن که هیچ مرجعی به خاطر حفاظت جان ما کار را انجام ندادن، با آن که ما تهدید میشدیم. و امروزه تمام خبرنگاران در هر ولایتی که هستن، در سطح کشور، در 34 ولایت ما تحت تهدید قرار داره. نمیگیم که ولایت امن است و او زیر تهدید قرار نداره، چون خبرنگار با تمام مسائل روز در ارتباط هست. به این خاطر اینا نگرانی های زیاده را دارن و در این راستا باید دولت هم کارهای جدی تری را روی دست بگیرن تا که جان خبرنگار در خطر نباشه. بسیار خوب. خب به عنوان حرمت این فرصت هم بر من بتن اصیل جان، خب تانو سراسر افغانستان خبرنگاراش با هم یک جا جمع شده و صدا بلند کردن به خاطر از اینکه دادخواهی داشته باشن، به خاطر از اینکه بتونن صدای از مردم هستن، بتونن صدای از اینا رو هم دولت بشنوا تا کار را کرده باشن در راستا. خب خبرنگارا در تمام ولایت، یعنی بعد از کشته شدن یک خبرنگار، اینا همهشون چون هم حس همدردی که داریم، حس چون همه ما یک عضو یک فامیل هستیم، صدا بلند کردیم بارها و تقبیه کردیم، اما من فکر میکنم که این صدا بلند کردن ها و این جایی را نگرفته و نمیگیره. در این راستا همون قسمی که مردم به خاطر گرفتن حق خود، یعنی اجتماعات را ترتیب میتونن، تظاهرات میکنن، باید به خاطر خبرنگارا هم همه مردم دست به دست هم دهن و به خاطر حفاظت خبرنگارا و به خاطر از اینکه دولت کارهایی را روی دست بگیره، باید اینا صدا بلند کنن که ما شاهد چنین کار از طرف مردم نبودیم. با آنکه امروز بیشترین خطر پیش روی خبرنگارا هست و به خاطر از اینکه مردم اینا از موارد روز خبر بسازن، اینا جانشون در خطر هست. به خاطر از اینکه یک خبر موثق و یک خبر که یعنی از مراجع مختلف اینا خبر موثق تر اینا تهیه کنن، جانشون در خطر است و میخواین که مردم از این اخبار، از این وقایع روز با خبر شد، چرا مردم اینا رو حمایت نمیکنن؟ خب من میفهم که مردم میگن که ما حمایتتان میکنیم، ولی کار عملی را که باید مردم بکنن و تایی 10 روز یا 20 روز یا یک ماه اخیر ما خبرنگارای بسیار از دست دادیم، اما در هیچ یک از ولایات، حتی در خود کابل، ما شاید از یک برنامه نبودم که مردم حمایت خود از خبرنگار و کارمند رسانی بسیار خواهد. بانو میشه بگوین که شما علت از این چیز که مردم هم حمایت نمیکنه و چرا دولت کسایی که خبرنگارای زیبا که جانشان از دست دادن، چرا قاتلش از دستگیر نمیکنه؟ شما این مشکل در کجا میبینید؟ خب ما اگر روی از این موارد بحث کنین، بحث بسیار کلان هست، اما یکانه موردی که ما میخوایم در اینجا بگویم کندکاری دولت هست در این راستا و فکر میکنم که فقط همی بوده میتونه و بس. چرا نمیخواین که قاتلین دستگیر شوه؟
هیچ جواب ندارین بهش. چرا نمیخواین که قاتلین دستگیر شوند؟ این سوال است که بارها در ذهن ما هم خطور کرده، بارها این مورد با مسئولین در میان گذاشتیم، ولی تا کنون ما شاهد چنین چیز نبودیم. یعنی خب شاید کسان بازداشت شدن، ولی افغانستان یک کشور است که چی بگویم کمتر در این راستا کار کرده. خب حالا امینی میشه بگوییم که خبرنگاران در کل در افغانستان شاید آمارش از هر سال قبل روز به روز بیشتر شده است، و دلیلی که بیشتر آمارش قرار میگیره چی هست از دیدتان؟ خودتان خبرنگار هسته، پس از خواهی قبل تا امروز اگر فکر بکنیم این آمار روز به روز بیشتر شده، و دلیلی که بیشتر میشه هم امی آمارش قرار دادنشان چی خواهد بود؟ من فکر میکنم که مخالفین بیشتر میخواین کسانی را هدف قرار بدن که او مورد علاقه مردم است و مردم او را خیلی ها دوست دارند، چون میخواهد اینمی انزجار را بین مردم ایجاد کنند و اینمی وحشت را بین مردم ایجاد کنند. وقتی یک فرد ملکی را میکشند او قدر صدا بلند نمیشه که وقتی یک خبرنگار و یک فعال مدنی را وقتی کشته میشه به قتل میرسانند، صفحات اجتماعی کم از کم یک ماه در مورد از صحبت میشه و این یک راه است برای ادامه کارهای اونا، و این سبب شده که میخواین کسانی را که بیشتر مشهور هستند، بیشتر مردم حمایتشان میکنن، بیشتر کارهای خوبی در جامعه دارن، میخواین مورد هدف قرار بدن و یک وحشت را بین مردم ایجاد کنن. بسیار خوب، من فکر میکنم با چنین تهدیدها یک روز صدای خبرنگاران خاموش خواهد شد و اگر مثل حالا باشد دیگر خبرنگار نخواهد بود. به هیچ وجه صدای آزادی بیان، صدای مطبوعات هیچ کسی خاموش کرده نمیتونه. اگر یک نفر در راستا در افغانستان زنده بانه، باز هم صدای خود بلند خواهد کردیم و آواز آزادی بیان، صدای آزادی بیان هیچ وقت هیچ کس خفه کرده نمیتونه. بسیار خوب. خب بانو امینی، میشه بگوین که در ولایت ما چقدر خبرنگاران امن هستن و خود را امن احساس میکنن؟ قسمی که ما چون در بخش مسئولیت خبرنگارا کار میکنم و همه روزه با خبرنگارا در ارتباط هستم، تا کنون ما تو یک مورد نداشتیم که خبرنگار ما تحت تهدید قرار گرفته باشه. چی؟ فقط در ولایت ما مورد تهدید قرار نگرفتن. آیا میتونن خبرنگاران ما در چهار طرف ولسوالی جوزجان هم برن و سفر بکنن؟ خب خبرنگار چون یک فرد بی‌طرف است، فکر نمی‌کنم که در این جای این کدام مشکل برش ایجاد شد، ولی مشکلاتی که در این چند وقت اخیر قتل‌های هدفمند اینا باعث شده که خبرنگار نتونه از یک جا به جای دیگه سفر کنه، و در این قسمت باید کارهای بسیار باید معتادانه عمل کنه خود خبرنگار به خاطر حفاظت جانش. درست است، از یک طرف ما مکلف هستیم که اطلاع رسانی کنیم، ولی حفاظت جان خبرنگار هم بسیار در قدم نخست قرار داره. به این خاطر ما به هیچ خبرنگار تجویز نمی کنیم که از یک جا به جای دیگه بدون در نظر داشته موارد مسئولیتی اینا سفر کنند، و به همین خاطر است که هرچند اگر کدام مشکل هم نباشه، ولی دمی شرایط ما برنامه های مسئولیتی را داشتیم برای خبرنگارا. عموما همیشه گفتیم که چگونه باید سفر کنند، چون جان خبرنگار هم فعلا در خطر هست و اینا با اون که بی‌طرف هستن، اما حفاظت جان گفتم که در ردیف اول قرار داره. به اون خاطر ما تجویز می کنیم که از یک جا به جای دیگه سفر کنیم. بسیار خب. خب خانم امینی، می قسمی که میدانیم راه شبرغار مزار کمک به تهدید امنیتی مواجه هستن. اگر بیاین که خودتان برین سفر داشته باشه طرف ولایت مزار، فکر میکنین که ختمی سفرتان تای خواهد شد یا خیر با امو آرامش ذهنی سفر خواهد کردین، یا اصلا سفر کردن منصرف میشین و اگر سفرم بکنین خیر با ترس و هیجان؟ خب سفر کردن برای شبرغان مزار راهی است که ما
همیشه در این را میریم. اما قسمی که در گذشته ما سفر داشتیم، راحت سفر میکردیم، فعلا راحت نیستیم. به خاطر از اینکه ما با تهدیدهای گوناگون در اونجا روبرو هستیم، اختطاف بوده میتونه، قتل بوده میتونه، و یا اینکه به هر شکل دیگه ما مورد در معرض خطر قرار داریم، با اون خاطر اگر سفر هم میکنیم با دلهره سفر میکنیم که کسی در گذشته ما یک دلخوری نداشتیم که کس ما رو نشناسه، ولی حال زیاد کوشش میکنیم که کس ما رو نشناسه که در ایران سفر میکنیم. بسیار خوب، بسیار خوب. و برامینی میشه بگوین که تا حالا شده که در راه شبرغان مزار شریف، شاید به قسم که در جوزجان میگردین، طرف مزار رفتین، همه قسم رفتین تا حالا؟ ما تا می آخرین بار که سفر کردیم، آخرین بار هم که سفر کردیم، ما به می شکل سفر میکردم، اما تای یک ماه اخیر من نمیتونم که به این شکل سفر کنم. من حتما پیش خود چادری داشته می باشم و با چادری سفر میکنم، چرا که چه ناراحت بکنه تانه. خب مجبور است دیگه. به هر شکل که هست حفاظت جان در اولویت قرار داره، به او خاطر باید که از چادری استفاده کنیم. در چند جای دمی سفر آخرم که در راه جنگ بود، در چند جای مخالفین هم مترستاد کردن و تلاشی داشتن و فکر میکردن که زیر چادری کدام زخمی از نیروهای امنیتی نباشه، که این مسائل خیلی ها سر روح آدم، سر روان آدم تاثیرات منفی میگذاره. خیلی ممنون، سپاس باز هم هست به عنوان فرید امینی، نماینده کمیته مسئولیت خبرنگاران افغانستان و در خصوص در جوانجان ما. خیلی سپاس که امروز مهمان شدید. تشکر از شما. تشکر. سلامت باشید.